همونطور که میدونید سال جدید میلادی داره میاد و به کریسمس هم نزدیکیم. حالا آلفاتک قراره واسه سال جدید چیکار بکنه؟ قراره گوشی‌های برتر سال 2024 رو امروز توی 4 تا پایین رده و میان رده و قاتل پرچمدار و پرچمدار بهتون معرفی بکنیم و ببینید بهترینا چیا بوده که اگه قصد خرید داشتین برید سراغ این 4 تا. بزن بریم. درود به آلفاتکیای عزیز، احوالتون چطوره؟ سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حال دلتون خیلی خوب باشه. اینجا آلفاتکه و قراره که دهن تکنولوژی اینجا سرویس بکنیم. من مجیدم، منم امیرم. خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید و چنل خودتون. و امروز قراره چیکار بکنیم؟ بهترین گوشی‌های 2024 رو بهتون معرفی بکنیم که از فیلترینگ آلفاتک رد شدن و توی 4 بخش که قراره شد نمیدونم گزینه خرید بهتون بدیم توی 4 بخش: پایین رده، میان رده، قاتل پرچمدار و خود پرچمدار. بهترین گوشی‌ها رو ما انتخاب کردیم. یه سری نکات این اول من به بچه‌ها بگم مجید. اینکه گوشی‌های خیلی زیادی ما داریم. بچه‌ها هم قاعدتاً ممکنه با توجه به سلیقه‌شون این گزینه‌هایی که ما بهشون دادیم رو نپذیرن و یه سری انتخاب دیگه داشته باشن. اما به این توجه داشته باشید که گوشی‌هایی که ما براتون آوردیم با توجه به کلی فاکتور و توی پکیج کلیه، اینکه بازار داشته باشن اگه خواستید بفروشید، لوازم جانبی و قطعات گیرتون بیاد، از همه مهمتر سخت افزار و پردازنده خیلی خوبی توی دراز مدت داشته باشن و اینکه جوابشون رو توی بازار پس داده باشن و موجود باشه که بتونید برید بخرید. پس اگه نظر متفاوتی داشتید طوری نیست، توی کامنت ها واسمون بنویسید و با هم حالا یه بحث و گفتگویی هم میکنیم. اما گزینه های ما اینجاست و قراره بهتون بگیم. ما توی این 4 بخش قراره که یه سری از مشخصات گوشی هم بگیم و همین مشخصات همون فاکتورایی میشه که آقا ما انتخاب کردیم بین رقبای خودشون یا هم قیمتای خودشون. بریم سراغ این 4 تا گوشی. 4 تا گوشی که بهترینشون همون پرچمدار است واقعا از همه نظر و اون چیزی که توی ایران امیر کامل توضیحش رو داد. و بریم سراغ پایین رده و یه جورایی بخوام بگم یه گوشی که آقا شما هیچی اونجوری نخوای هزینه بکنی و استفاده معمول تو راحت برطرف بکنه. چیزی نیست جز از خانواده یه شیائومی گوشی ردمی نوت 13 4G. گوشی ردمی نوت 13 4G در مقابل رقیبش که شاید خیلی از شما مخالف این انتخاب ما باشید، یعنی گلکسی A15 قرار گرفته. که چرا انتخاب ما اینه؟ به خاطر اینکه ما خرابی از سمت A15 خیلی داشتیم. بچه‌ها ما چون خودمون توی بازار قرار داریم و خیلی از شماها بهمون مراجعه میکنید، به همین علت این انتخاب داشتیم. خدایی ما تا الان نوت 13 4G اصلا خرابی حتی واسه کوچکترین چیز هم کسی نیومده سمتمون. اما مشکل PD شارژر گوشی رو توی A15 خیلی داشتیم و اومدن مراجعه کردن. یه پسری هولوش 16 ساله بود، تازه رفت سر کار و اینا، گفت میخوام گوشی بخرم و اینا. گوشی چی بخرم؟ گفتم گوشی قبلی چی بوده؟ ما معمولا کسایی که با اون رابط کاربری راحت ترن همون مدل گوشی و برند بهشون پیشنهاد میدیم. سامسونگ داشت، گفتم خب سامسونگ بخری. شیائومی هم میتونی بخری. بهش گفتم من میتونی نوت 13 هم بخری. گفت نه دوست ندارم شیائومی. گفتم خب مجبور که نیستی که چاقو که نداشتم دم گردنه. رفت و A15 خرید و واقعا بعد از 1 ماه من دیدمش داشت رد میشد. گفتم که گوشی چطوره و خوبه و اینا. گفت که ناراضی نیستم. گفتم چرا؟ مشکل داری؟ نکنه شارژ و ایناش مشکل؟ نه اون مشکل نداشت، هنگ میکنه. گفتم مگه چیکار باش میکنی؟ گوشیشو گرفتم، غیر از یه واتساپ و اینستاگرام و تلگرام هیچی دیگه رو گوشیش نداشت. آره امیر، یعنی اصلا یه بازی هم رو گوشیش نداشت. یا مثلا برم رفتم حافظه‌شو دیدم حافظه‌اش پر باشه، هیچی نداشت. گفتم آپدیتش کردی؟ گفت آره آپدیتش هم کردم. گفت هنگ میکنه. خیلی بده دیگه. این مشکلی بود که حالا بازار و گوشی قبلی ما داشتیم A14 و 13 و حتی A11 و 10 و اینا داشتیم که خیلی هنگی داشتن. باز روی این گوشی هست و اون مشکل PD هم هست. گفتم بگم که واقعا برای چی ما این گوشی رو انتخاب کردیم. یه سری مشخصات کلیش هم بخوام بهتون بگم، یه گوشی با فریم پلاستیکه که کاملا منطقیه توی این
این رنج قیمت و رده پایین رده و یه روشنایی صفحه 1800 نیتی در کنار صفحه نمایش امولد 120 هرتزی که داره و همه اینا با پردازشگر اسنپ دراگون 685 از نوع 6 نانومتری دارن استفاده میشن که باتری خیلی خوبی هم شما میتونی ازش بگیری با یه ظرفیت 5000 و آداپتور 33 واتی که نکتهش اینه که همراهش توی جعبه هست و هزینه زیادی نمیخواد راجبش بکنی. قطعات توی بازار پیدا میشه، بازار خیلی خوبی داره، همین الان هم توی بازار موجوده و شما 8256ش کاملا کار رو واسط به راحتی در میاره و انتخاب خیلی خوبی میتونه باشه توی پایین رده. از نظر دوربین هم یه دوربین 108 مگاپیکسلی داره که خب قطعا نسبت به A15 برتری فاحشی داره. حداقل توی عکس برداری واقعا عکسای خیلی بهتری نسبت به رقیب خودش میگیره و تو این رنج و توی پایین رده ها واقعا یکی از گوشی‌های خوب بازار ایران. برو بریم سراغ میان رده. گوشی بعدی که می‌خوایم براتون معرفی بکنیم خیلی رقیبای زیادی داره. الان مثلا پایین رده یه رقیب داشت ولی الان گوشی که میان رده به حساب میاد توی بازار ایران سامسونگ هست، شیائومی دو سه تا مدل داره، پوکو داریم، ردمی داریم، هواوی، آنر، اینا همشون هستن. حتی ناتینگ هم هست توی باز قیمتی ما براتون معرفی کردیم. باز اون دیگه به سلیقه خودتون بستگی داره. ولی گوشی که از فیلتر آلفاتک رد شده، از همه نظر خیلی خوب بوده، A55 سامسونگ. بله. گوشی که با دوربین مین 50 مگاپیکسلی با اون سی پی یو 1480ش با باتری 5025 واتی که برای خود این گوشی گذاشته و حالا بیشتر سامسونگ‌ها دارن و بدنه فلزی که داره، یکی از بهترین گوشیایی که شما میتونی بخری و از نظر عمر و خرابی و مشکلای دیگه که برای همه گوشی‌ها پیش میاد واقعا بدون مشکل بوده، هیچ ایرادی نداشته، سرعت خوبی داشته، فیلم برداری، عکس برداری، بی‌نظیر، همه نظر عالی بوده. صفحه نمایش این گوشی یه صفحه نمایش بازم امولد 120 هرتزیه که واقعا روونه. همین امولد بودنش کیفیت خیلی خوبو به شما میده. سی پی یوش که 1480 واقعا کم نمیاره، واقعا هنگی اونجوری نداشته که بخوای مثلا آقا یه کپکات که بخوای بریزی روش رندر گیری بکنه، واقعا اصلا کم نمی آورده. سر دوربینش هم که کامل براتون توضیح دادم. باتریش هم که یه چیز نرماله توی همه گوشی‌ها و شارژ دهی خوبی داشته، با استفاده معمولا زیاد یه روزو به شما جواب میده و از نظر شارژ شدن هم مشکلی نداشته که بخوای رو اعصاب باشه و رو مختون باشه. در کل توی میان رده ها بهترین گوشی 2024 توی ایران و فیلتر آلفاتک گوشی A55 سامسونگ. بله. و بریم سراغ رده‌ای که میتونیم بگیم با پرچم‌دارا هم حتی قابل مقایسه هستن و گوشی هم هست که همین امسال معرفی شده، آره چند ماه پیش تقریبا معرفی شد و از برند شیائومی 14 تی پرو، یه گوشی به شدت بی‌نظیر، به شدت خوشگل و جذاب با یه قاب دوربین تقریبا X6 پرویی و طراحی خیلی جذاب با بدنه آلومینیوم در کنار صفحه نمایش امولد 144 هرتزی دالبی ویژن ساپورت HDR10 پلاس و آره و واقعا بی‌نظیره. در کنار اینکه IP68 هم شما دارید که خیالتون میتونه از گرد و غبار و پاشش آب و حتی ضد آب بودن توی عمق راحت بکنه تا 30 دقیقه که خیالتون دیگه اصلا از این بابت راحت باشه. به پردازندش که برسیم، یه مدیاتک 9300 پلاس اینجا چند نانومتری بود؟ 4 نانومتر؟ 6 نانومتر؟ نمیدونم نانومترش یادم نیست. یه لحظه یادم رفت. آره 9300 پلاس دایمنسیتی رو داریم، خلاصه که توی گیم کاملا میتونه کار رو واسهتون در بیاره و اصلا خیالتون از این بابت هم راحت باشه. و باتری طبق معمول 5000 داریم، اما از اون طرف آداپتور 120 وات و وایرلس شارژ 50 واتی که خیلی بی‌نظیره و شیائومی باتری رو همیشه مهر رو زده روش و مال خودشه. و گوشی که شما بخواید مثلا در حد پرچمدار بخرید و نخواید اونقدر هزینه بکنید، میتونید برید سمت شیائومی 14 تی پرویی که توی دوربین هم کارو واقعا واسهتون در میاره، چه توی عکاسی چه توی فیلم برداری. بدنش هم که آلومینیوم دیگه، توی این رنج قیمت باید آلومینیوم باشه. شاید بگید که خب آقا گوشی دیگه بود مثلا با سی پی یو بهتر، نمیدونم اسنپ دراگون و فلان و اینا. خب اینجا یه بحثی پیش میاد، بحث دوربین، بحث صفحه نمایش
و بحث باتری، خب و بحث حتی بدنه. مدیاتک خب قطعا از اسنپ دراگون پایین تره، خب نمیگم خیلی ولی پایین تره، حداقل توی طول عمر پایین تره. ولی یکی از چیزایی که بخوام براتون ثابت بکنم گوشی مدیاتک خیلی خوبه، شما برو از هر کی که نوت 8 پرو شیائومی داشته بپرس ازش گوشی چجوری. هنوز داره هر روز قوی تر از دیروز. هنوز که هنوزه، بعد از 4 سال، بعد از 5 سال میگه عالیه، خیلی خوبه. اگر نمیدونم صفحش نمیشکست، نمیدونم خورد نمیشد، نمیرفت زیر ماشین، من هنوز که هنوزه داشتم. و اون گوشی بود که سی پی یو مدیاتک داشت. با اینکه نسل پایینترش نوت 8 اسنپ دراگون داشت، خیلی‌ها راضی بودن، خیلی‌ها ناراضی بودن، ولی این گوشی واقعا 90% مردم که داشتن استفاده میکردن راضی بودن و اینم میتونه مهری باشه برای اینکه آقا 14 تی پرو هم گوشی خیلی خوبی. و اما برسیم به گوشی پرچمدار و بهترین گوشی 2024. کسایی که ما رو دنبال میکنن فکر میکنن الان میگیم آیفون 15 پرو مکس یا 16 پرو مکس یا 17 پرو مکس یا 19. در صورتی که نه، اینجوری نیست. انتخاب آلفات گلکسی S24 اولترا بوده. بله دلیل داره. یک این که اول از همه مهمتره قیمتش خیلی بهتره داخل ایران و واقعا صرف خرید به شدت بالایی داره. یعنی شما بری خارج این گوشی رو بخری گرونتر در میاد تا بخوای اینجا بخری. دقیقاً. و اینکه بحث رجیستری که از همه خیلی مهمتره. هنوز ما درگیر رجیستری آیفون ها هستیم، اما S24 اولترا رجیستر میشه و میتونی یه گوشی کامل رو توی پکیج کلی داشته باشی و بازار فراوانی هم داره. مشخصاتش چیه مجید؟ مشخصاتش خب دیگه گفتن نه. ته چیزیه که میتونه باشه. ته چیزیه که یه گوشی داره. این گوشی داره 4 تا لنز داره، 200 مگاپیکسلی که تا 100x زوم میکنه. اصلا دوربینشو بذاریم که واقعا کیفیت خیلی خوبی داشت. از نظر طراحی یکی از خوشگل‌ترین و خوش‌دست‌ترین و تو دلبروترین گوشی‌های سامسونگ به نظر من. 22 23 21 من اصلا دوست نداشتم ولی الان با این طراحی نسبتاً تختی که با صفحه نمایشش گذاشته و بدنه تیتانیومی که گذاشته، البته از نوع گرید 2، حالا باز اینم جای بحث داره بین اپل و سامسونگا، ولی این گوشی از نظر طراحی و مقاومت واقعا مقاومت بی‌نظیری داره. قلمش که خب یه سری قابلیت‌های جذاب داره که شما میتونید استفاده بکنی. جدیداً هم با هوش مصنوعی که گذاشته خیلی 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 استفاده‌های بهتری میتونید بکنی که حتی توی یه سری از جاها از اپل اینتلیجنس هم بهتر بوده. و سی پی یویی که اسنپ دراگون 8 نسل 3 4 نانومتری و ته چیزی که شما از یه دونه پردازنده میخوای این گوشی برای شما برآورده میکنه. صفحه نمایش امولد 120 هرتزی جذاب، خیلی خیلی جذاب. داینامیک امولد LTPO 2X 120 هرتزی. آره دقیقش همین بود که امیر گفت. و یه چیزی که خیلی خیلی جالب توجه توی این گوشی دقیقاً همینه که بازار ایران ما کاری نداریم که آقا اون شخصی که آقای براونلی S24 رو به عنوان گوشی 2024 معرفی کرد ما کاری نداریم. من خودم بودم همچین کاری نمی‌کردم، ولی گوشی که توی بازار ایران از نظر همه چیز صرفه خرید داره و از همه نظر بی‌نظیره و میتونی ازش واقعا استفاده بکنی، S24 اولترا که بهترین گوشی ایران حساب میشه و سال 2024 داخل ایران. چون میدونم شما خیلی کریسمس همین الان کریسمس دوست داری؟ آره همین الان در کلیسا خیلی شلوغه. خواهش میکنم بچه‌ها نیاید. چرا نه؟ خیلی شلوغه. چه خبره؟ جدی؟ یارو میاد سلامات میفرسته اونجا. چرا آخه؟ و باتریش هم یه باتری 5000 بوده، آداپتور ماکسیموم 45 واتی که هنوز سامسونگ بیشترش نکرده و منتظریم ببینیم که امسال از چه قراره. 15 وات هم فست وایرلس شارژ داره که از هر استندی میتونید استفاده بکنید برای وایرلس شارژ کردنش. این هم بود از بهترین گوشی‌های سال 2024. فکر کنم دیگه امروز و فردا دیگه تمام 2024 دیگه 28 یا 9 دسامبریم اگه اشتباه نکنم. زمزن محمد جواد کی دقیق تمام میشه. آره محمد جواد. و اینکه خیلی خیلی دوستتون داریم. اگه نظر غیر نظر ما داشتین حتما تو کامنت ها واسمون با دلیل. آره با دلیل. خیلی خوشحال میشیم. این ویدیو رو هم لایک کنید، کانال هم سابسکرایب کنید. به شدت دوستتون داریم. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار تا دیداری دیگر. بدرود. آلمان. خداحافظ.